بسم الله الرحمن الرحیم الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی انطقنی بالهدى و الهمنی التقوی. قدم به قدم با تفسیر آیات کمی آشنا بشیم. از اول قرآن سوره حمد که شروع کردیم رسیدیم به این آیه ششم، اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا الصراط المستقیم. اگر از من بپرسن یک دعای مستجاب داریم چه دعایی بکنم، من میگم بگید اهدنا الصراط المستقیم. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه اگر دعایی مهمتر از این بود خدا اون دعا رو در نماز جاسازی میکرد. خداوند بر همه نماز واجب کرده، در نمازم سوره حمد واجب کرده و در سوره حمد هم یه دعا بیشتر نی، اهدنا الصراط المستقیم. من یه ترسیم میکنم، یه خود دقت بفرمایید. بعضی آدم خوبی هن، راهشون کجه. بعضی آدم بدی هن، اما راهشون درسته. بعضی وقتا هم آدم کجه هم راهش کجه. بعضی وقتا هم آدم درسته هم راهش درسته. پس 4 تا فرض بیشتر نداریم از نظر عقلی. آدمی که از نظر روحی سالمه، جادهش هم سالم. روح سالم در جاده سالم. 1. روح مریض در جاده کج. 2. روح سالم در جاده کج، روح کج در جاده سالم. 4 رقم بیشتر داریم. اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا یعنی من آدم هدایت شده و سالم باشم، هم خودم هدایت بشم هم در راه مستقیم باشم، یعنی هم خودم سالم باشم هم جادم سالم باشه. اهدنا الصراط المستقیم. 2 رقم هدایت داریم. یه هدایت داریم که میگن هدایت تکوینی، مثل همین که خدا زنبور عسل هدایت میکنه چه گلی بمکه چه جور عسل بسازه، کندوشو چه جور بسازه، مورچه چه جور لونه درست کنه. این هدایت تکوینیه. بدن چه جور خون درست کنه. یعنی در آفرینش یه نوع هدایت هست که قرآن هم فرمود که اعطا کل شیء خلقه ثم هدی. هر چیز رو آفریده سو تو خطش انداخته که این تخمه هندونه بره تا برسه به هندونه. اما یه هدایت تشریعیه که همون هدایت انبیاست. خب ببینید آقا، این که ما از خدا میگیم اهدنا تو ما رو هدایت کن، انسان که نمیتونه راکت باشه، یه راهی رو باید بره. ما 5 تا راه داریم، شما بگو کدوم بریم. 1. هر جوری دوست دارم، هر جوری خوشم بیاد دنبال هوس خودم. راه هوس بریم؟ نه. به چه دلیل؟ چون فردا پشیمون میشی. میلیاردها انسان در عمرشون میلیاردها بار پشیمون شدن. پشیمونی دلیل بر اینه که راهی رو که میریم دنبال هوسمون بریم بعد میفهمیم که اشتباه کردیم. پس پشیمونی ها، میلیاردها پشیمونی دلیل بر اینکه راه هوس درست نیست. هوس خودمون. راه دوم هوس دیگران. هوس دیگران هم درست نیست، چون دیگران هم پشیمون میشن. راه سوم راه نیاکان. راه نیاکان هم درست نیست، چون نیاکان هم پشیمون میشن و خیلی کاراشون منطقی نبوده. راه طاغوت ها اونم درست نیست. راه وسوسه های شیطان اونم درست نیست. نه وسوسه های شیطان، نه نیاکان، نه هوس های خود، نه بله قربان طاغوت، نه هوس های دیگران. یک راه سالم هست، راه خدا. و ان اعبدونی هذا صراط مستقیم اهدنا الصراط المستقیم. شما که میگی خدایا ما را به راه مستقیم هدایت کن، راه مستقیم راه خداست. ان اعبدونی هذا صراط مستقیم. راه انبیاست. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. راه توسل به خداست. و من یعتصم بالله فقد هدی الی صراط مستقیم. اهدنا الصراط المستقیم. خب راه مستقیم راه فطرته. حالا مسئله در راه مستقیم بودن تنها خواسته هر مسلمانیه. حتی انبیا هم میگفتن اهدنا الصراط المستقیم. یعنی انسان هر لحظه در همه چیز نیاز به راه مستقیم داره. انتخاب همسر اهدنا الصراط المستقیم. انتخاب شغل، انتخاب رشته تحصیلی،
انتخاب کتابی که میخونه. در ما همه ما در هر لحظه نیاز داریم به این که خدا هدایت کنه چه کلمه‌ای رو، رنگ لباس چه رنگی، چه کلمه‌ای، چه رشتی، با کی رفیق شم. در همه چیز باید اهدنا الصراط المستقیم باشیم. خب افرادی هم که در راه مستقیم هستن باید بگن اهدنا الصراط المستقیم. ببینید پیغمبر ما بیش از ما میگفت اهدنا الصراط المستقیم، چون ما روزی 10 تا نماز که میخونیم، یعنی 7 رکعت 10 تا سوره هم توشه حداقل، ما روزی 10 بار میگیم اهدنا الصراط المستقیم. پیغمبر ما بیش از ما میگفت اهدنا الصراط المستقیم. چرا؟ چون نماز شب بر پیغمبر واجب بود. نماز شب هم 11 رکعته. پس وقتی ما میگیم اهدنا الصراط المستقیم روزی 10 بار، پیغمبر ما بیش از 20 بار میگفت اهدنا الصراط المستقیم. با اینکه پیغمبر سوار بر راه مستقیم بود. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. علی یعنی سواره. پیغمبری که سوار بر راه مستقیم بود بیش از ما میگفت اهدنا الصراط المستقیم. پیداست اولیاء خدا هم دائما باید هی از خدا راه مستقیم بخوان، چون راه مستقیم هم والذین اهتدوا زادهم هدی، راه هدایت هم هی باید هدایت بیشتر بشه، ایمان بیشتر بشه، یقین بیشتر بشه. خود ابراهیم میگه لیطمئن قلبی، میخوام ایمان تبدیل به یقین بشه. راه مستقیم راهی است که چپ و راست نداشته باشه. حدیث داریم الیمین و الشمال مضله، چپ و راست گمراهی توشه، و الطریق الوسطی هی الجاده، راه میانه. متاسفانه ما افراط و تفریط زیاد داریم. گاهی در هنرهایی که راجع به علوم قرآنی، این قرآن چه بندگان خدا راجع به قرآن چه میکنن؟ یکی برمی‌داره از هندوستان یک آیت الکرسی روی برنج می‌نویسه، اینقدر ریز می‌نویسه. یکی قرآن رو برمی‌داره، قرآن 40 تونی، هر ورقش رو باید با جر ثقیل ورق زد. یه جا داریم 20 ستون، یه جا داریم 40 ستون، یا 20 ستون یا 40 ستون، یا آیت الکرسی روی برنج یا قرآن 40 تونی. افراط و تفریط زیاده. یکی توسل به اهل بیت و شرک میدونه، یکی به درخت متوسل میشه. یکی اقتصاد رو زیربنا میدونه، یکی سیاست رو زیربنا میدونه، یکی دنیا ماده رو اصل میدونه، یکی معنویت اصل میدونه. اهدنا الصراط المستقیم قرآنه. 315 تا کلمه دنیا تو قرآنه، 315 تا کلمه آخرت، یعنی هر دو. اگه کسی آخرت چه رها کنه بره دنیا، از ما نیست. دنیا چه رها کنه بره آخرت، از ما نیست. اهدنا الصراط المستقیم. یکی خودشو همه کاره میدونه، میگه خدا چیه؟ خودم اوتیته علی علم عندی. علم عندی. قارون میگفت این پولا به خاطر مخ، مدیریت، اقتصاد. علم عندی. خودشو همه کاره میدونه. یکی خودشو هیچ کاره میدونه، میگه همه کاره خداست، جبری میشه، میگه خدا خواستی تو بشی. یکی خدا رو کنار میزنه، خودش همه کاره میدونه. یکی خدا رو همه کاره میدونه، نقش خودش از نقش خودش غافل میشه. اینا همش افراط و تفریطه. یکی انقدر غیرت به خرج میده که اسم خانمشو به کسی نمیگه، میگن خانم شما اسمش چیه؟ حالا غیور میشه، اسم خانمشو جرأتمون. یکی هم خانمشو نیمه عریان تو خیابون میفرسته، یعنی یا حجاب تند یا بی حجابی تند. اینا همش قرآن میگه که بعضیا رهبان میشن، تارک دنیا میشن. ما کتبنا، ما یه همچین چیزی ننوشتیم. گاهی به پیغمبر میگفتن فلان یار شما دیگه پلو خانمش نمیره، نمیدونم همش روزه میگیره، احضارش میگم. گفت کی گفته تو کن؟ من که پیغمبر هستم یه روز روزه میگیرم، گاهی میخورم، با خانمم زندگی میکنم، معاشرت میکنم. اهدنا الصراط المستقیم در گفتار، در رفتار، در همه چیز اهدنا الصراط المستقیم. ولذا آیات زیادی داریم که میگن میزون باش، کلوا واشربوا ولی ولا تسرفوا، پرخوری نکن. لا تجعل یدک مغلولة الی عنقک، نگه دستت به گردنت بند باشه که تو جیبت نره، هیچ بخیل باشی. ولا تبسطها کل البسط، اینطور هم نباشه که هر چی داری بدی در راه خدا. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا، پول میخوای بدی نه اسراف کن نه کنس بازی در بیار. و بالوالدین احسانا، به پدر مادر احسان کن. اما اگر پدر مادر خواستن منحرفت کنن دیگه گوش به حرفشون نده. و این جاهدا که الان تشتکه دیگه فلا تطعهما، اونم حساب کتاب داره. اقیم الصلاة، رابطه با نماز. و آتوا الزکات، بکن فقرام کمک کن. حق طرف باشه.
عواطف تو رو منحرف نکنن. ولو علی انفسکم، گرچه به ضرر خودت هست، حرف حق بزن، گرچه به ضررت، ولو علی انفسکم اول والدین، به ضرر خودم هست حق بگو. دشمنی تو رو منحرف نکنه، چون این به من ظلم کرده منم ظلم کنم. ولا یجرمنکم شنآن قوم، اگر او یه وقت به تو ظلم کرد تو دیگه ظلم نکن. به هر حال الناس مسلطون، مالکیت شخصی درسته، اما لا ضرر ولا ضرر هم داریم. هم تو مالک هستی، هم حق نداری حالی که بوق داری هی بوق بزنی مردم خواب بیدار کنی بگی شیپور خود من، بوق خود من، نفس خود من. بوق خودت، تو مالک بوق هستی، تو مالکیت اسلام قبول داره، اما اجازه نمیده که شما ضرر بزنی مردم نصف شب از خواب بیدار کنی. هم لا ضرر هم الناس مسلطون. به هر حال اهدنا الصراط المستقیم، در فکر، در عمل، در اخلاق، در دنیا گرایی، در آخرت گرایی، در عبادت. اصلا در روایت بابی داریم باب الاقتصاد فی العباده. باب الاقتصاد فی العباده یعنی حتی عبادت که میکنی میانه رو باش، اینطور نباشه که یه مرتبه زیاد عبادت کنی یه مرتبه رفیق میشین، نه اینقدر بگو قربونت برم، نه یه مرتبه 6 ماه یه تلفنش نکردی. ما یا افراطیم یا تفرید. اهدنا الصراط المستقیم. امیرالمومنین تو نهج البلاغه فرمود بعضیا خوبی میبینن بیش از خوبی تعریف میکنن، اینا چاپلوسن. بعضیا هم خوبی میبینن از بس که حسودن قورت میدن، به زبون نمیارن، اینم حسودن. به مقداری که هست تجلیل کن. انتقاد زیاد انتقاد نکنی، زیاد که انتقاد میکنی پیداست عقده داری. انتقاد هم نکنی پیداست آدم بزدلی هستی. انتقاد میزون، تشویق میزون، خوراک میزون، انفاق میزون، محبت میزون. خدایا تو رو به حق اونها که در راه مستقیم هستن همه منحرفین را به راه مستقیم هدایت کن و آنهایی هم که در راه مستقیم هستن کمتر از آنی به خودشون واگذار نکن. سالم باشیم، سالم زندگی کنیم، سالم بمیریم، روز قیامت هم روز سفید محشور بشیم. اهدنا الصراط المستقیم. و السلام علیکم و رحمت الله.